این درختیه که پارسال پیوند خورده. دقت کنید از اینجا پیوند خورده، پیوند لوله‌ای. اینم از اینجا پیوند خورده. این شاخش هم از اینجا پیوند خورده. ارتفاع درخت حدوداً 35-40 سانته. خب این باد اذیتش نمیکنه. این موقعی که باد شدید بشه، چون ارتفاع پایین پیوند خورده، درخت آسیب نمیبینه، پیوندا شکسته نمیشه. پیوند لوله‌ای یه حسن دیگه‌ش اینه که موقعی که باد میزنه پیوند آسیب نمیبینه و این شاخه‌ای که سبز کرده اومده بالا، از این جوونه که اینجا بوده، پیونده که اینجا بوده اومده بالا، باد بزنه این شاخه دیگه طوریش نمیشه. ولی پیوند شکمی وقتی باد میزنه، چون در این قسمت پیوند میخوره و قسمت بالاش حتما باد باشه، باعث شکستگی میشه از ناحیه پیوند. و این حسن پیوند لوله‌ای اینه که به هیچ وجه آسیب نمیبینه و رشدش هم خیلی زیاده. قربونتون برم، انشالله که موفق باشی. یا علی، خداحافظ.